عبدالرحمن ابن عوف که مسجد جامع شما به اسمشه، یه روزی دیدم که طوفانی در نزدیکی مکه، در نزدیکی مدینه طوفانی برپا شد. ام المؤمنین عایشه رضی الله عنها یکی از اصحاب فرستاد، گفت برو نگاه که این طوفان چیه، این گرد و غبار مال چیه، نه که طوفانی میاد مدینه رو از بیخ بکنه. حالا که رفت که قافله 700 تا شتر داره میاد، 700 تا شتر قطار داره میاد، آذوقه باره، خاربار باره، از شام داره میاد. مال کیه؟ مال عبدالرحمن ابن عوف، اون کسی که امروز در مسجد جامع مسن به اسمشه، یکی از عشره مبشره از اصحاب رسول الله صلی الله علیه وسلم. بلا فاصله خبر داد که این قافله 700 تا شتریه. ای مادر، عبدالرحمن ابن عوف طلبید، آمد پیش ام المؤمنین عایشه، گفت ای عبدالرحمن، من از رسول الله صلی الله علیه وسلم شنیدم وقتی در حیات بود، حالا رسول الله از دنیا رفته، وقتی در حیات بود گفت که عبدالرحمن ابن عوف در حالی که 4 دست و پا مثل بچه‌ای که تازه میخواد راه رفتن یاد بگیره همینجور میره چه وارد بهشت میشه، رو تا پاهاش نمیدوه، دوان نمیره. کمی ایستاد و فکر کرد، گفت مادر تو این حدیث رو از رسول الله صلی الله علیه و سلم خودت شنیدی؟ گفت بله. گفت 4 دست و پا وارد بهشت میشه؟ گفت بله. نگفت دوان وارد بهشت میشه عبدالرحمن ابن عوف؟ گفت نه. گفت مادرم، من دوست ندارم که از قافله عقب بمونم، همه دوان وارد بهشت میشن، ابوبکر و عمر و عثمان و حیدر، من 4 دست و پا وارد بشم؟ مادرم گواه باش، این قافله 700 تا شتر همه در راه خدا برای فقرا و مساکین مجانی توزیع بشه. من این 700 تا شتر رو میدم که دوان برم وارد بهشت بشم و از قافله نمونم، حتی شترش هم نمیخوام. هنگامی که رفت خارج مدینه، کلیه تجار مدینه رفته بودن بیرون، گفتن عبدالرحمن 1 تومن 20 تومن بگیر، شتر مال ما، جزیره العرب در قحطیه. گفت بیشتر به من دادن. گفتن 1 تومن 40 تومن بگیر. گفتن بیشتر دادن. گفتن 1 تومن 100 تومن بگیر. گفت بیشتر به من دادن. گفتن 1 تومن 200 تومن بگیر، مال ما باشه. هرچی هست. تجار نه دلالن، میخوان بگیرن که احتکار بکنن و مردم از پا در بیارن. 1 تومن 200 تومن بگیر، مال ما باشه. انصاف هست از من؟ سود هست یا نیست؟ 1 تومن 200 تومن. عبدالرحمن میگه بیشتر به من دادن. کی بیشتر داده؟ دیگه تاجر تو مدینه مکه نیست، تو جزیره العرب نیست که 1 تومن 300 تومن بده. بعد شما نمیتونی بیشتر بدی؟ 1 تومن 300 تومن 400 تومن 500 تومن. گفتن نه، 1 تومن 200 تومن آخرشه. بعد گفت ای تجار، همه گواه باشی که من 1 تومن 700 تومن گرفتم، من با خدا تجارت کردم، 1 تومن 700 تومن همه در راه خدا برای فقرا و مساکین پخش بشه. گرفت و رفت، عشره مبشره شد. عزیز دلم بشنو، حضرت رسول صلی الله علیه وسلم به عبدالله ابن عمر میگه هر وقتی امت من امر فاحشه را آسان گرفتن و علنا انجام دادن و زمینه فساد، لامبادو، بریک، دانسینگ، رقصیدن، سر عروسی ها شراب بزن بکوب، زن و مرد کنار هم رقصیدند و چشترانی و کثافت بازی شروع شد، اون موقع خداوند مرگ و میر در میان اونها، بیماری های عجیب و غریب مثل ایدز در میان اونها شیوع پیدا میکنه. اطباء گفتن که تا چند سال دیگه تعداد ایدز میرسه به 300 میلیون. ایدز چه نوع بیماریه؟ جوانا میدونن. بیماریه که فقط از عمل قوم لوط پیدا شده و میشه. چرا خداوند عزوجل قوم لوط رو بلند کرد؟ جبرئیل امین آمد، بالش رو زد زیر زمین، برد به آسمان، وارونه پرتشون کرد به زمین تا 1 نفر نمونه. در حدیث وارد شده اگر بنده خدایی مسلمانی نطفه‌شو در جای حرام بذاره، در رحم حرام بذاره، در جایی که خدا حرامش کرده بذاره، اگر تمامی آبهای روی زمین جمع بشن که اون لکی ننگ 1 بار رو پاک بکنن نمیتونن. امروز جوانای ما چقدر دارن شکار میشن عزیزان من، چقدر دارن گول میخورن، فیلم میخورن. دخترها ضعیفن عزیزان من، پسرها ضعیفن، مهریه شده 2 میلیون تومن 3 میلیون تومن، چطوری جوان زن بگیره؟ شهوتم داره شعله میزنه، مثل عقرب داره تو میخوره، مجبوره که یا برای استمناء بکنه یا با خودش عمل انجام بده یا چه زنا بکنه و لواط بکنه و فاحشه بکنه. اون موقع زمین لرزه میشه و میلرزه. در حدیث وارد شده که اگر جوونی آمد خواستگاری دخترت که از دین و ایمان و اخلاقش راضی بودی بهش بده، اگر ندادی تو مجتمع رو نابود کردی و فساد کردی و اول فساد وارد خانواده خودت بیاد. نمیشه. اذا جاءكم من ترضون دینه و خلقه فزوجوه ان لم تفعلوا تكن فتنة و فساد عظیم، او كما قال صلی الله علیه و سلم.